بارها گفتم که از بعد از شهادت امام حسن عسکری علیه السلام تا امروز مصیبت به اندازه انقلاب خمینی بر مذهب ما وارد نشده. خب این خیلی عظیمه. لذا ما بعد ما نمیاد که این مصیبت رفع بشود، اما هیچ گارانتی وجود ندارد که اون کسی که جایگزین میشد از اینم بدتر باشد. هیچ گارانتی وجود ندارد که از این بدتر نباشد. شاید هم بدتر باشه. درسته؟ و بعید نیست این اپوزیسیونی که ما میبینیم که اینا از عربستان نوکر عربستان شده، ولی از اینا بدتر باشه. و لذا دوستان عزیز، همونطور که اهل بیت علیهم السلام امر به انتظار فرج کردن، اما ما نمیگیم که ما در کنج خانه خود میشینیم و انتظار فرج میکنیم. نه، انتظار فرج میکنیم. در عین حال ما تبلیغ دین وظیفه ما هست. بیدارسازیش مردم درباره این که این نظام با تشیع کاری ندارد که هیچ دشمن تشیع هست. این وظیفه ما هست. خدمت تا اون جایی که برسد به ما